السلام علیک یا علی بن موسی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رحلت حضرت خدیجه هست، 10 رمضان، ماه قرآن هم هست. سوره کوثر رو میخونیم، ثوابش هدیه میکنیم به حضرت خدیجه. بحث خدمت زن به اسلام، چون بحثمون هم بحث خدمت بود، بیشترین خدمت مالی رو در اسلام حضرت خدیجه کرد. حالا هر رحلتشه یک سوره کوثر با هم میخونیم، ثوابش میفرستیم مکه، هدیه به حضرت خدیجه. با هم بخونیم. بسم الله الرحمن. سوره کوثر. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. خب این سوره وقتی میگه که انا اعطیناک، ما به تو کوثر دادیم، فاطمه زهرا دادیم، خب اولاد مال پدر که نی، مال مادرم هست، یعنی خدیجه. به تو هم کوثر دادیم. چرا خدا به خدیجه کوثر میده؟ برای که مال کثیر داد. کسی که مال کثیر بدهد به کوثر میرسد. فرق بین کوثر و کثیر چیه؟ کثیر زیاده، کوثر اون زیادیه که برکت داره. آخه خیلی چیزا زیاد هست ولی معلومه چقدر برکت داره. مثلا شنهای بیابون خیلیه، دونهای شن زیاده، اما به هر زیادی کوثر نمیگن، به اون زیادی کوثر میگن که هم زیاد بشه هم برکت داشته باشه. البته معنای کوثر چیزهای دیگه هم گفتن، مال اولاد و نام و مکتب و ما به تو کوثر دادیم، یعنی به تو دینتون جهانی کردیم، خلق عظیم به تو دادیم، معجزه قرآن به تو دادیم. اینا همه میتونن مصداق کوثر باشه، اما به دلیل آیه آخر که میگه ان شانئک هو الابتر، دشمنت بی عقبه پیداست که یک کسی، او کسی هم میگن پدر امراس بود. پدر امراس به پیغمبر گفت تو ابتری، یعنی پسر نداری. پیغمبر پسر نداشت، تو پسر کوچوک داشت، در بچگی مردن. از پیغمبر یه دختر مون. عربام دختر را جزو آدم حساب نمی‌کردن، اصلا زن را جزو انسان حساب نمی‌کردن. بنابراین پسری که نداره، یه فاطمه داره، دخترم که ارزشی نداره، پس ابتره، یعنی بمیره قیچی میشه. پیغمبر تو قیچی میشی، یعنی عقبه نداری. خدا میگه ما به تو کوثر دادیم، ان شانئک هو الابتر، دشمنت قیچی میشه. ما با یه دختر نام تو رو گرامی میداریم، نسل تو رو زیاد میکنیم، دشمنت با 10 تا پسر هیچ کار نمیتونه بکنه. حالا خدیجه زن ثروتمندی بود، ثروتشو در اختیار پیغمبر گذاشت، یک غلامی هم به پیغمبر بخشید. گفت با این سرمایه من تجارت کن. سفر شام پیغمبر با پولای خدیجه بود. بهترین فرد کره زمین را انتخاب کرد. بهترین فرد کره زمین انتخاب کرد. تمام اموالش بهش بخشید. خدام جبران کرد. نسل پیغمبر از خدیجه است. اول زنی که دشمن را از پیغمبر دور میکرد خدیجه بود. خدیجه معلوم شد این فکری هم که تو کلمانه غلطه. ما میگیم ای به ما نمیخوره، ای به ما میخوره، نمیخوره، میخوره. چرا؟ آخه ما بنز داریم، اونا ژیان داره. ما خونه 500 متر، اونا توی آپارتمان 5 متری هن. اصلا کف، خدیجه فرمود کف معناش ملک نیست. آخه من لیسانس هم زن دیپلم بشم. ای که میگن دختر پسر زنش باید کف باشه، کف یعنی هم فکر باشن، نه حمال باشن. خدیجه به دنیا فهمون کف به معنای هم سطحی مالی. با هم بگید مالی
نیست. کف یعنی مخ به هم بخوره. بعضی ها میگن کف یعنی همسد بشیم. آخه اون لیسانس اونم باید فوق لیسانس باشه. کف معنی مدرک نیست. کف کار به مدرک نداره، کار به سن نداره. سن هم همینطوره. خدیجه ثابت کرد که کف به معنای ثروت نیست، کف به معنای همسن نیست. خدا به پیغمبر میگه تو یتیم بودی، هم یتیم بودی هم فقیر. الم یجد که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الم یجدک یتیما فآوی. تو یتیم بودی، یادت نره، من به تو جا دادم. ووجدك ضالا فهدى. گیج بودی، من هدایتت کردم. ووجدك عائلا فأغنى. فقیر بودی، غنیت کردم. پس پیغمبر طبق قرآن هم فقیر بود و بعد که عائلا فاغنا، هم یتیم بود. الم یجد که یتیما، پیغمبر یتیم بود، فقیرم بود. خدیجه نه فقیر بود نه یتیم بود، ولی اینا با هم ازدواج کردن. ما تو دنیای خودمون میگیم همشأنمانه، به ما میخوره به ما نمیخوره. ما یکی کچلوارش پشمی باشه، او کچلوارش پنبه‌ای باشه، میگیم نه، ما سطحمون یکی نیست. این پشمه، او پنبه، تو پی پشم و پنبه میمونیم. گیر تو مانه، هر نیستیم. خب قرآن میگه که اگر میخواید جزو ابرار بشید گوشه ای از اون چه دارید بدید. اما خدیجه گوشه ای از مالش نداد، کل مالش داد. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. مما تحبون یعنی هر چی دوست داری بخششو بده به فقرا. اما خدیجه بخشش نداد، کل ثروتشو داد. یعنی ما مما تحبون، خدیجه ما تحبون، من نداره، مم ما یعنی گوشه ای از اون چه داری بده. خدیجه کلشو داد. خب بگو خب یه آیه داریم تو قرآن میگه در انفاق بخشی از مالتون بده، چرا خدیجه همه رو داد؟ الذین اذا انفقوا لم یسرفوا والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا. مؤمن علامه چینه که وقتی پولم به فقیر میده نه کم بده نه زیاد بده. و کان بین ذلک قواما. میان رو. حالا کسی سوال میکنه قرآن شما میگوید هر چی داری به فقیر نده، بخششو بده. چرا خدیجه هر چی داشت داد؟ برای فقیر میگه بخشی از مال تو بده، ولی برای دین میگه کل مال تو بده. فرق است بین فقیر و دین. به فقیر که رسیدی همه اموال تو نده، یه چیزی برای خودت نسلت وارثه بذار. اما اگر دین شد هر چی داری بده. اون چه خون داری بده. حسین جون علی اصغر هم هر چی خون داره بده، علی اکبر هم هر چی خون داره بده. دینو هر چی داری خرجش کن. این که میگه لم یقتروا و لم یسرفوا و لم یقتروا و کان بین ذلک قواما، بخشش دو بخشش و نگهدار. این مال فرق است بین مردم و مکتب. برای مردم بخششو بده، برای دین کمک کنین. هر چی داری بده، مغزتو بده، چشمتو بده. یا آیه داریم تو قرآن علامت مؤمنی که لا یخافون فی الله ولا یخافون فی الله لومة لائم. مؤمن کسی است که از متلک نترسه. خیلی هم متلک گفتن به خدیجه که زن یه گدا شدی. متلک میگن. بابای میخندید، گفتن چرا میخندی؟ گفت بچه‌م به من گفته پول بده. گفتم آقا جون ندارم. تا گفتم ندارم روشو کرده به مادرش گفته تو کاشون گداتر اینه بوزنش شدی. گاهی بچه ها متلک میگن، بزرگا متلک میگن. متلک گفتن به خدیجه که تو زن اشراف ثروتمند بودی. از خدیجه معلوم میشه مالم بد نیست، دلبستگی به مال بده. مال خوب است، چسبیدن به مال بده.
مال مثل دریاست، دریا خوبه، منتها اگر آب دریا رفت تو کشتی خوب نیست، غرق میکنه. مال مثل خورشیده، از نور خورشید استفاده بکن، اما اگر به نور خورشید نگاه کنی کور میشی. از مال استفاده بکنید، به مال خیره نشید. از آب دریا استفاده کنید، اما نیزدی آب دریا بره تو کشتی. از دنیا استفاده بکنید ولی فدای دنیا نشید، در دنیا هضم نشید. زهد معناش نداشتن نیست. ممکن الان خدیجه زاهد بود، ثروتمند بود اما زاهد بود. زهد یعنی بس وابسته به دنیا نشد. ممکنه کسی یه ماشین خوبی هم داره، رفیقش حالا مهمونی داره، مسافرتی داره، کار داره، میگه این سویج بگی برو استفاده کن. ماشینشو مثل یه دونه سیگار که سیگاریا به هم میدن، سویج ماشینشو به رفیقش. ولی ممکنه یک کسی یه دوچرخه قراضه داشته باشه، به برادرش دوچرخه‌شو نمیده. او که دوچرخه داره به برادرش نمیده، این زاهد بگید، با هم بگید. اما او که ماشین داره، ماشینش رو به رفیقش میده، اون زاهد هست. داشتن، آخه بعضی ها میگیم زاهده، میگیم چیه؟ میگه رو زیرو نشسته. نه، ممکن رو زیرو بشینه ولی زاهد نباشه. ممکن کسی رو قالی بشینه زاهد باشه. ببینید دل میکنه، نه اگر دل کند معلوم شد زاهده. خدیجه ثابت که زن مالک میشه. خدیجه ثابت که زن تابع ثروت نیست. خدیجه ثابت که میشه انسان سرمایه‌دار باشه ولی بنده به دنیا نباشه. ببین این مسئله قدم داشتم من، حالا نمیدونم کی گفتم ولی یادم گفتم. اگر کف دست شما بریده بشه و پشت دست، شما یه چسب میزنی پشت دست، یه چسب میزنی کف دست، بعد از مدتی که دستت خوب شد، وقتی چسب کف دست رو میخوای برداری راحت برداشته میشه بدون جیزویز. اما پشت دستی که چته؟ چون این موه چسبیده. اینا که به دنیا بچسبن وقتی میخوان جون بکنن چسبیده به دنیا، چون به دنیا چسبیده. اما که به دنیا نچسبیده مرگ مثل گل بو میکنه. حدیث داریم مؤمن که میره انگار گل بو میکنه. یا امام رضا تو خونه توی حرفا رو میزنیم. با آبروی حضرت خدیجه که امشب رحلتشه، از خدا بخوام ما از دنیا استفاده بکنیم اما به دنیا نچسبیم. خیلی ها خمس نمیدن، اشک میریزن بره از زهرا. میگیم چرا گریه میکنیم؟ میگه آخه فدک رو غصب کردن، فدک رو غصب کردن، حق حضرت زهرا رو خوردن. خب تو هم سهم امامو خوردی. او کسی که خمس نمیده چه فرق میکنه با اون صدر اسلام؟ صدر اسلام حق زهرا رو خوردن، اینم حق پسرشو میخوره.